که فر و نژادش ز خورشید چو آتش ز رزم و چو کوه از نژاد به مردی فراد از سپهر گشاد اگر کیوم از این تاج بود بدین مرد فر و شکوهش فزود که از گوهر پهلوانی و داد جهان را به نامش توان است از آن روزگارم به یاد مگر کس به دریا دارد پسر بگوید تو را یک به یک در بدن که نام بزرگی که آورد پیش که گراه بود از آن برتران پای بیش پژوهنده نامه باستان که از پهلوانان زند داستان چنین گفت کاین تخت و کلاه که اومد شد بر جهان کرد خدا نخستین بگو اندرون ساخت جای سر بخت و تختش برآمد بگو پلنگینه پوشید خود با گروه از او اندر آمد همی پرورش که پوشیدنی نو بود و نخورش به گیتی در آن سال 30 شاه بود